قرآن معیار داده به ما. قرآن می‌فرماید که محمد رسول الله و الذین معه، کسانی که با او هستند. بعض ما سر اینه، آیا ما با پیغمبر هستیم یا نیستیم؟ راه اینه دیگه، علامت داره. و الذین معه اشداء علی الکفار. اگر شما دیدید این راهی که داریم میریم راهی است که کفار رو خوشحال میکنه، بدونید که اشداء علی الکفار نیستید، پس مع رسول الله نیستید، همراه پیغمبر نیستید. اگر دیدید نه این راهی که دارید میرید استکبار رو، دولت‌های قاهر ضد دین و ضد اسلام رو ناراحت میکنه، عصبانی میکنه، خب خوبه این اشداء علی الکفار.